آب و هوای وطن زنده کند جان من. باز میگن که در وطن چیزی نمانده. تو بیا یک دفعه سعی کن. اما تو یک چیز بگویم یا نگویم؟ خب بیکار هستی؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مانده نباشین بینندگان خوب تلویزیون آریانا، کسایی که از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تعقیب میکنین. به این گزارش ویژه ما خوش آمدین. ما در کابل، در ولسوالی های کابل دره زیاد داریم، تنگی های زیاد داریم که مشهور هستند. اما یکی از او دره ها یا یکی از او تنگی ها تنگی للندر است. به نام تنگی مشهور است، اما از اینمی قسمت که ما ایستاده هستیم اینجا دیگه خودتان تصویرها هم شاید در اول دیده باشین که اینجا دره للندر میشه. او قدر زیاد دورم نیست از دوغاباد و گلباغ، مربوط گلباغ میشه دیگه. دمی خود چهارراه گلباغ که میرسید دست راست سرک آمده و اینمی بغل کو تا اینمی قسمت که اینجا دره للندر میشه. میفهمین که دره للندر اونموتو که مقبول است، سرسبز است. مردم کابل نصف زیادش از اینمیجا شیر میبره، قیماق میبره، مسکه میبره، پنیر میبره. در پالویش حتی اینمی کوه سر به فلکه که میبینین حتی سنگش هم میبرن. سنگش باز به خاطر مسئله لبنیات نشه، سنگش به خاطر تاده و دیوال یا خانه میبرن. اونو سنگ که به خاطر دیوال کار میشه از اینجا میبرن. و ای که چه میوه و دانه داره او را اگه ما بگویم اشتباه نگویم، او را باز با شما در تصویر میکشیم ببینیم که در دره للندر با این همه گپایش میوه و دانش چی است. من نمیخوایم که زیاد گپ بزنم. برای ما گفتن که مردم از جای بسیار دور در این دره میایه به چکر و تفریح. یک چشمام است. ای که او چشمه چه رقم چشمه است او را هم در این گزارش برای شما در تصویر خواد کشیدیم. بیاییم که با دره للندر خوب متصعی پخته و محکم آشنا شیم. ای که چی داریم میبینیم. دوستان خدا گر خدا نیستن ز خدا هم جدا نیستن. حالی از زیارت اگه آدم یک زن دگام بخواه میشه؟ چرا نمیشه؟ به خدا سختی داره. سر چیز سوتا نخوردیم، مال سر سیب سوتا بخوریم. نام خدا خورده کلتون همون معلومه. خدای ساو زیاد بود، بود کم او بازی هم کردیم. بین تر کردن و بازی کردن چیه؟ عجب مویایی داشتم. گفتیم بچهای تیک تاکی خودش کیک بام است. سنگ میبریم اینجا سنگکاری میکنیم، میشوره سه میره جور میکنن میفهم صاحبش. الله چه خیر هست مگه؟ بسیار یا خبیث. شامپو برد. این سر ما در خانه ششتیم. تشکر از اینکه با ما هستین. یک رقم ما می دره را گم کردین، هم جایشه که مردم به تفریح آمده و همی دریا را نمیپالیم. یک اینی شاهزاده یک ملاقه در دستش هست. چی صحبت در جور هستی؟ سلام علیکم الله. خیرت بخیر هستی چون جور چالا. شکر قربان. جانک تیست. شکر سازمان باشه. این نام تو ما اول بگو. نام عمران است، تخلص میکنم حمیدی. عمران حمیدی. بله یا. از کجای کابل هستی شاهزاده؟ از چاردی. چاردی؟ بله. اینه بچه منطقه تر. مردم چاردی میگن زیاد تپاش هستن. بله. پیسه دار هم هستن. پیسه دار خو معمولا کلشون است خو مردم چاردی دیگه. نامشون در سرشون. کاکاس. بله. مردم چاردی که تو پاچه بلند نبود، باز مردم چاردیوال نیست. نه دیگه هر رقم مردم داره در قاط خود. یعنی اون پاچه بلندایش که از کاکاس میمان نواز از خرابات گپش همیست نه. نه
کلش میمون نوازه کلش میمون نوازه کلش از مالف تا یاش میمون نوازه چوری این نزوجه نمه قدر را منزل زده نزوجه تا اینجا چند کیلومتر میشد قید کردی پیشت نه والا دقیق قید نگیم شاید در حدود 140 یا زیادتر کمتر بیاید این دقیق تقریبا دو نیم ساعت راه میشه ما ما از همین خود گلباغ تقریبا 1.5 ساعت راه کردیم که تا اینجا اومدیم ما دیگه آدم موتر اومدیم شخصی کده کوکا و بچه های کوکا کیارا کده تا وردی رو کوکایم است 3 تا کوکایم است بچه مامای کوکایم شون است دیگه بچه های کوکایم است و اعضای فامیل ماست زنده قریه رو والا همین رقم تب میلا خانه همه قلف انداختی نه قلب نم شکر تو بچه های کوکای دیگه کلش ما هستن آره کدام کس اگه بیای شما رو در توی خبر کنه دروازه تان قلف نه خیر تو دکان داریم دکان است پدر خودم است یا کلشون همونجا هستن یعنی هستن هستن آخه هستن بله بغم ته سایس حالا که کل اگه را وردی میری یعنی خو ملاقه است بله بله اونو دو دانم سرپوش چای بله چای بر اینی چی است؟ این سرخانه کدان خشک نان خوش چی آورده و خوردن گمش کن ما هم چیزی نخورد بیایم چیزی که تیار در یک کاسه میکشیمش بخیر چیزی که تیار تشکر حتما یک چیز خوبش میباشه معمولا شروع آوردیم شروع بله نامش پخته در میکنی خودم پختش کنم پخته میکنیم بله گوشت آورده دیگه شوروا جور میکنیم بله نامش گفتی چی است؟ شروع نامش کته است کته است دامنش دراز است دامنش دراز است که 25 نفر هم باشه که یک دفعه قهوه انداختی چارا پردی بر همیشه بله بیشک است خیر ببینی بیادر برو دیگه سب وقت نشه اون قسمت دونم پایینا فکر میکنم میشینه نه بله اونجا زیر درخت از ما گفتم او بدر دره گفته این تا اینجا رسیدیم یک وقت دیدیم که هیچ کس نیست یک خودت دیدیم اون طرف از کلگی یا نه بله اون طرف لب دریا بسیار کسا میشن همینجا تصادف میگم اگه نه ایست خو کوس دیگه چیزی همون طرف لب دریا است به خاطر جای میل نشینه اونجا است برو ما میگم برو شوروا رو مت خوب یک شوروا عمق کچولو رو داش پرت که یک کاسه رو تر کنی 13 نفر بس کنه برو اگه پیدا کردم باز پیدات میکنی برو خداحافظ جور بخیر جان جور سرت خوب بخیر هستی ایام شریف عیدت مبارک وسو سکنی وسو بله تا این طرف اینا بیا که اون طرف میرم ما کار دارم که ما برین حال شما گم نشین شما کد کی آمده ما کد بچه کاکایم کتمی کچه که گپ زدم خوب شک نام تو چیست محمد ابراهیم نام تو عبدالمبین از خودت محمد اسماعیل ناز خودت مدثر خب حال شما چی کردی تا بالا ما نه آمدیم اینا رو میریم مغبوزی میکنیم دیگه چی میکنی دیگه نان میخوریم دیگه چی میکنی دیگه باز مغبوزی دیگه چی میکنی دیگه باز دیگر میشه میریم طرف خانه این پالی مستاش کوس چی دیگر میشه باز میره خانه از یاد دیگه با فکرم که می رخصتی یکای مکتب است ها خوب ساعتکتان تیر است ها رخصتی های مکتب است صحیح حل کردی یا نه کدام گله باو نداده باشی نه صحیح حل کردیم تام صحیح حل کردی کلمه صحیح تام یک اینی مکتب نمیره میری آمادگی است صحیح بری خیلی مقصد فکر تا نبگیری که در هوا غرق نشه صحیح است صحیح است بری اون یک بای میکنی بری خداحافظ تا برین دیگه برین لذت ببرین برین گفته برین قربان ترشم برین خداحافظ زیارت میر پاچا ما باید از این قسمت برم این از این طرف میریم بیای زیارت میر پاچا بابا چشمکای ما یک ذره ضعیف شده ما در زیارت برم که یگان چیزای دیگرم پرسان بکنم اوه پیش از اینکه در زیارت بریم اون یک مرد بزرگ دیگم از راه رسیده دیگه من ناگزیر هستم که امرایش مصاحبه میکنم قسم بکنم والا عمر تام دراز از به خدا او روز ما آمدیم دم گندم درویا کامرا روشن است بیاییم که سلطانی صاحب او روز یادم کردیم بزرگوار شخصیت اجتماعی و مردمی سعادت خوب است جانک جور است بخیر هستید فامیل دوستا همه خوب هستن السلام علیکم امیری صاحب بزرگوار چی حال داری برادر خیرتی خیر هستین جانک جور است سلام خوب هستی خیرتی است سلطانی صاحب خوب هستین صحتتان خوب است بخیر است الهی شکر جور میبینیم تو اینا میمونای بیجام است این هست کلشون هست اوه سلام اوه نام خدا ایز استاد چه که اون طرف کامرا است اون طرف اون جو کامرا است
سلطانی صاحب نیاز به معرفی نیست دیگه. ما نمیخوایم معرفیام بکنم. خیر باشی تو کسی نیست که سلطانی صاحب نشناسه. با عزت باشی. اونجا کلاگی ما را میبینن خسته نباشی داشته باش. سلام به همه هموطنان ما برسه، چی در داخل کشور هستن چی در خارج از کشور. خداوند جور سالم داشته باشن. یعنی بازم یک بار دیگر دیدارتان. این تصادفی شد البته که ما اینجا بیایم و امروز یکم فرصت وقت پیدا بکنیم و بیایم زیارت میر پاچا و شما را اینجا ببینیم. خدا کمت نکنه سلطانی صاحب اینا چکر تفریح هم میکنی. کتازو بیر بارکه که من میدیدم کوش دایید 5 دقیقه وقت پیدا نمیشد ببینیم اینا با چکر تفریح در سر چاشت کمیل اینا چاشت از دیگه 12:30 بجه شاید باشه. اما امی وقت که پیدا کردیم بچه ها گفت بیاین که بریم یک دفعه زیارت. فقط امی ساحتی که صرف آمدیم یک زیارت بکنیم. زور بچه هاست. اگر این قدر گفای کتا کتا را الا کردی آمدی چطور کنیم دیگه نمیشه. و روزی که امی فرصت پیدا شد گفتیم بیا یک دفعه کتا بچه ها و برادرزاده و دوستا بیایم یک دفعه هم ساحت بکنیم هم زیارت بکنیم. باز این منطقه خود شف منطقه شماست دیگه. دیگه با هر چی نباشه مربوط به ولسوالی ما میشه و چاردی زمین میشه. باز یک شخصیت بسیار مبارک است میر پاچا خو. تمام کسایی که در کابل زندگی میکنن میان زیارت میان، چون همون شاعر هم میگه که دوستان خدا گر خدا نیستن ز خدا هم جدا نیستن. بس یگانه شخصیت است که واقعا اینجا مردم دعا میکنن. خب توکل اول به خدای پاک. خب باز رویدار پیش کردن از نگاه شریعت هم کدام مشکل نداره. اما در کل هست شخصیت های پاک است به مثل شاید شمشیره ولی بابا، تمیم صاحب انصار، اوپیان شریف و سلطان غازی و میر پاچا. اولیای کرام هستند در افغانستان. اولیاء زیاد است. بشک بخیر باشیم. اونا را میمانیم. ما طرف خاط رفتم اما از خود پرسان میکنم که دیگ میکنی یا پس میری؟ والا ما آمدیم فقط برای 5-10 دقیقه. چون طالم نمیدی؟ نه فقط 10 دقیقه همینجا یک دعا میکنیم پس دوباره میریم. ما چی خدمت کنم؟ با ما چی خدمت؟ بیاین بریم خانه، میمان خانه. خو از ما اینجا که بریم نانم تیار است. اگر فرصت بود حتما چاش پیشت بیایم. اگر نه که نبود امی که دیدم شکر که خوب هستی. امی با ما کتا گفت. قربانتان با عزت باشین. دیدارتان خیلی خوش شدم. خداوند با حفاظتتان کنه. خدا نصیبتون نصیبتان بکنه. خوش آرام باشین. با عزت باشین. سلامت باشین. اوه نام خدا پیش از این نان خشک کتاو زدم. بچه‌ها در قدم را گشنه میشن، تشنه میشن. گرمی هم است. سک تو بیا اینجا با ما مت یک ذره نان. من تو که ما یک ذره گشنه شدیم. میگن در کاس نان خشک زیاد دوست دارم. میگه در بیابان چی همون چی؟ کفش کنه نیامت است. بگو روزی را خو میگیریم. قربان سر. امی که باش کالی علاقه او را هم بتیم نه غیر چشم از وام میماند هر چیز. اون نانای درست شاست بود برش میتیم. ما بچه که اینا نظر چیزی نگرد تام بخور. من در زیارت یک چکر میرم ان شاء الله میبینیم. خوش آرام باشید. خداحافظ بچه‌ها. خداحافظ. نام خدا بشک. با ما خدا سلطانی صاحب. خب بیایم که بالا بریم. سلطانی صاحب یک آدم بسیار خوب است. در زیادتر بخش‌های کابل بلند منزله بسیار مقبول هم داره. همین کارتچار همین آدم مقبول ساخته. السلام علیکم. صحتت خوب است؟ جانکت جور است؟ مزاحمت خو نیستم؟ بخیر باشی. همین نامت برام بگو کاکایم. نام چی میکنی؟ همین نامت پرسان کنم آمدیم یک آدرس از پرسان میکنم میرم. به خاطر که بلد هستی جا ما نابلد هستیم. نام ما خاک جمعگل است. خاک جمعگل. چطور که خاک ماندی اول نامت؟ خاک خوب همین کلو گزمی خاک پیدا شد. بشک والله این گپت خوشم آمد. یک وقت خورد که بودیم باز کل ما میگفتیم از همین خاک پیدا شدیم در همین خاک پس میریم. اما ترس همین در مجاور زیارت هستی؟ همیشه صبحکی چند بجه میایی؟ ما یک روز هستیم یک روز نیستیم. روز چی رو بگم فهمیدیم؟ هر وقت نمی باشی؟ هر وقت نمی باشیم. ما فهمید بچه هم میگه نکو اینجا نکو. بچه هم نمیمانه. خالی هم یک خدمت از دیگه؟ یک زن بود، زن مرد فهمید پشت رای خدا. مجاور زیارت بود؟ نه زن نه ما. خب خانمت؟ خانم مرده.
خب حال تناستی تمام این حال قدر زن در سر آدم میزنه نه؟ فهمیدی بچه که هرچی میگه دل ما نمیشه که پیشش بریم. همین زندگی متعیلی هم چی یک زندگی است نه؟ آدم دق نمیاره دخ نمیاره وقتی که نبود باز قدرش در سر آدم میزنه که نبود فهمیدی آدم دخ نشه. بخیر باشی یک چیز دیگه اینمی منطقه هم در جمع دره لالندر میشه کلش لندن است. از اون شاتو از پرسیبانا بالا هایت تا دپاک لندن است. صحیح این زیارت میر صاحب پاچا باست. میر پاچا بابا این شاتر بابا است میر پاچا بابا. کمال زیارت در چی است کاکای؟ هر چیزی که بگوی قبول میکنه. مثلا هر چیزی که بخوای هر چیزی که بخوای خدا قبول میکنه. حال یک چیز دیگر را به ما بگو این زیارت در این زیارت که بیایی چی بخوای مثلا کسایی که چی مشکل داشته باشه بنا هر مشکل داری فهمید بگو خدا قبولش. بیشتر یک کس گفت پایدردی و جاندردی ما هم پایدردی بگوی پاجاندردی بگوی که هر چی بگوی خدا قبول میکنه. خدا قبول میکنه خدا که قبول کرده هیچ کپ نیست. صحیح کل کار خداست. خب یعنی یک رویدار پیش خدا میشه صحیح این یک رویدار است. خود این میر پاچا بابا کی بود میفهمی این اینجا فهمید خدا همین از چند سال یکی از مردای خدا بود دیگه از 100 سال هم تیر شده. خب این زیارت هم ما نامش شنیده بودم ولی ندیده بودم که در کجاست این نیست. این همیجاست صحیح مزاحمت کردم برای ته دقیقه ما خواهی از تلویزیون هستیم آمدیم ببخشی قار نشده باشیم خار نمیکنیم. گفتیم باش کمی حال پرسان کنیم از زیارت بفهمیم خوش باشی چیزی کار خدمت هست به من زنده باش آرام باش. بخیر باشی بسیار تشکر با مان خدا با خدا سپردیمت. بخیر باشی خداحافظ خداحافظ پیسه مرسه داری کمک میکنی کمک وقع خو داریم که با تو بته صحیح است با یک لکی میره شکلا با این دنیا با اون دنیا خدا کمت نکنه خیر یک چیزا که کم از دیگه بر ما نداریم یک روپا باشه فامیلی پیشانی واز باشه. صحیح حالی از زیارت اگه آدم یک زن دگام بخواه همیشه چرا نمیشه با خدا سختی داره. با خدا سختی نداره. حالا خب کل گپ دم ایست نه هر کس خوش داره که 2 تا 3 تا 4 تا داشته باشه کلگی در لوٹ گپ است. لوٹ که داری کل دنیا است تو میشه لوٹ که نداری نه لوت خو صحیح اینه اگه تا گفتی هر چی از زیارت بخوایی از خاطر از او گفتم اگه از زیارت بخوایی میشه ما رو گناهگار نکو فهمیدی یگام تا میگه که در زیارت بیای از زیارت چی کدامه درد میگه به سوزن پیدا کنه این تو لوټه کې داری هم زن هستم خیر ببینی ما هم خیلی گپ مردم گفتم نه که یگام تا میگه در زیارت ما به او خود خیر ببینی خداحافظ خداحافظ باش که کاکا در قشوخی هم کردم که تابش دیگه شه باز گپ مرا این طرف و طرف نبرن اینیام زیارت یک چند تا تصویر اینجا رشاد می داشته باشه اونجا تمام گپا نوشته است اما بسیار به خط باریک و نازک بگویم یا چوچه بگویم یا خرد بگویم نوشته است خوب است که رشاد از اونجا یک تصویر داشته باشه از اون سنگ باز دیگه معلوماتشون بگیرین یکی از زیارت‌های مشهور مطرح بود هرچند یک گزارش هم تو سرسبز و تفریحی و چکر اینا از اون طبیعت ها گفتیم براتون منتها در پهلوی زیارت هم خواستم که زمینه امی گزارش بسازم از 4 طرفش از داخلش بر شما رشاد گزارش می داشته باشه اینجا همین آدمه که راستی که نه ورزش شروع کرده باشه نفسک میزنم اینجا باغ بیهی است ناک است باغش کسی یعنی درختش است دیگه باغا زیاد است سیب است سیب هم از امو سیبای چی میگن شکرپاره میگن چی میگن ایش یک زرگک بلند از این قدم نمیرسه اینی خوب هم قدم است اینی سیب تو باش گمش که یک دانه بگیریم باز گپ میزنیم تو بیا دیگه گمش کو بچه ولی صاحب داره یا نه باغبان گیره ما نکنه که سوتا زده جان ما نبره سر چیز سوتا نخوردیم مال سر سیب سوتا بخوریم یک دانه یک همیشه پیدا کردم که کمک رنگکش هم خوبش هست تو باش که از یام کده خوبشتر
آسیانه خوب چیکار است مگم بخوریم خدا کنه شیرین باشه معلوم میشه در تصویر ها بیارم پیش دیگه ها دیگه وقت سیب میخوردیم باز تو میکردیم تو میکردیم چی میگفتم این سرسی بود نه دقیقا خوک خورد آدم میشه قدی با یکان تو رفیقای ما که کمکایشون ایزیرا برآمدگی بود باز این بغلا که کمک خود یادم اون وقتای سابق بخیر یگان گل لاله بیاره که میدیم باز در بغل از روی خود پیش میکردیم یگان عکس میگرفتیم چی یک وقت بود ها هر چی که بود شیرین بود هر دوره شیرینی های خدا داره نعمت های پروردگار مفت و رایگان اما یک تا دو تایش مفت و رایگان اتنه که بیادر خلطه را پر کنی ببری اونجا یک جمع دیگر را دیدم بیاین که بریم اجازه است که ما تو بیاییم ما از اینجا سیب خوردم من شما از اینجا هستین از جای دیگه هستین از چاردی آمدین؟ اوه بشک به خدا سلام علیکم خیرتیست جانک جور است خدا کنه جمعتان خراب نکرده باشم خواهش میکنم به خیر هستین خیرتیست انشالله شما خوب هستین جور هستین به خیر هستین خیرتیست انشالله جور هستین به خیر هستین ما اینمیجا بشینم اینمی رقم صحیح تو بشینم ها نه ما به خاطر کم تو یک جای یک ذره سرد باشه برو سر توشک خود خانم شیشته یا کمک نزدیک ما باشین که ما سهم صحیح کرد شما قصه کنم این تو که از یک دستمون برسه یا کمک ایتو بشینه که اینت میگن خدا این بزرگا هیچ وقت کم نسازه اما تو راست یا نیست؟ بالکل تو اول بگمش که سیبه بخور بگی خیره که صاحبش پتا آوردیم بگی هردی ما شریک میشه قربان سرت شم بخیر باشی خدا کمت نکنه همین سیب که باشه چای کس میخوره نه باشه دل از چیز نگه نخ باز یک رسم میهمان نوازی افغانستان است دیگه باز هر جای بدر خب از قدر شما و قدر دوستا باز زیاد است پیش شما خدا کمتان نکنه دفعه اول است یا هر وقت اینمی سود سرپایان میشه اون وقت سرپایان میشیم سال یک دفعه دو دفعه حتما سال یک دفعه دو دفعه سال 20 دفعه بگو تو گو کار رابطه خوب است میایم سال 2 ماه بعد 3 ماه بعد یک دفعه میایم دور میخوریم یک دفعه یک دور میخوریم میتونیم میایم یک میله میکنیم یک زیارت میکنیم در زیارت میر پاچا بابا پیر پاچا بابا بشک به خدا بشک میگن این آدمه که به تو بیخی از اون سر فیج را گشتن تا نمیارن اینجا جور میشه و یگان گپای دیگر هم میشه خدا برکت چیز خدا تعالی دیگه که یک شخص پاک دمیجا چی است بشک اینی دو کاکا چیرشان یک چیره میته شما هم در جمعشان چیره میتین بیا دراستیم کدامتون کلان هستین کلان لالای مستم میگم نام خدا خورد کلتون همون معلومه اما تو نیست بالکل نه او بزرگ است از یا کلا باز بری برادرشون است باز یاجی صاحب است خورد همی است بله والا مگم باور کو کلان کلش خود معلومه این غمای دنیا را که خود برده رایست چی میگی آه غم دنیا را چی میکنی کتاب حالا که بردی چی فایده کرد هیچ فایده نکنی چی فایده کنی از این به بعد چی میکنی که میبری خود خانه کل جنجال سر دیگه اما تو است که زر لاغر آمانده لاغر آمانده یک چیز دیگه اما قدر شوق علاقه چکر حال در سفیدی من تو نگوی که ما ری سفید کشی دلتان زنده باشه خیره گپ بر رنگ ریش سر سفید ریش چی برای ما در رنگ میکنن مردم ما رنگ کردیم ریش خدا نه مگم تو رنگ نکردی رنگ کردیم و تار معلوم میشه و خدا راستی اند شقایم سک چند تا سفید میبینی دل سفید نباشه نه ما معمولا میگم یک چیز دیگه اما که شوق علاقه دینی میستن سال چکر تفریح در جوانیان بوده است شما نه بخصوص شما سه بیادرها بسیار خدا بخش آجی صاحب ما را کلاهی صاحب اینجا ما در باسکل می آمدیم او والا موتر نبود تا خراب بود این از هم چاردی در این در لالندر در چاری لالندر در باسکل می آمدیم خدا بخش آجی صاحب ما را جلال جایش خدا مغفرت کنه او آجی صاحب پدرتان پدر ما بود اگه باسکل می آمدیم اینجا میشیدیم زیارت میکردیم میلم بود فاصله با حرکت میکردیم میرفتیم این باسکل تا
دولمان چاردی را پس والا بشک به خدا این اصل کیف خی شما کردین از اون وقت پدر نیست خدا بخش حال بچه‌ام اونم را گرفتن دیگه راه را تا چی کردیم دیگه تاله را رای پدر یک خوبی دیگه ای است که در اینجا چی است نه تکتی است و نه بیادر فقط هم تو بیا بشی نه آزاد هر کس آمده میتونه هر کس بیاد هر جای بشینه چیز ممانعت نیست. والا آقال مقال نمیکنه دو تا سه وقت ما میال خوردم هر کس که بیا دو تا بخور از این واقعی چی شد شاید همونطور یک دل کلان داشته باشن که مردم میمونن اینجا آزاد بشینن. زمین خدایی دو تاش خوردن 10 تا میبره خدا برکت میده. خدا برکت میده چی کردین بچه‌اش بچه‌اش دیگه پناه به خدا کم شورواز ما از چاردی خامل شورواش هست دیگه. یک نفر داریم ما را میگه که یک روز بیاین که یک دو تا نبتمتون دو تا نه دو تا را ما گفتیم دو تا چی سوال گفت دو تا ماهی برتون مندازم من این زمستان ها دم از دو سه زمستان تیر شد حال تا بال شده ما هم دو تا را نخوردیم یک روز میاریمش همینجا ما دو تا را میخوریم دیگه کدش نه که ما عجب خوردیم که تو بخوری نه پیشیریم است داریم که ان شاء الله یک روز دیگه برای ما میته ما خو بیخی یک رقم او شده سوانای ما تکی تا بالا نخوردیم مردم چاردی بالا میرسه بچه خود استاد است برو لفظ خیره. قول خود استاد است این گپ شما را ما قبول کردم نه دیگه جمع تا آنجا ما رفتم خبر یگان تا دیگر هم بگیریم هم یاو کجاست که درگاه یک دو سوری ما را بشیم خیلی دریا روان است ایره میجا سیل میل ندارد پاکه ولی کم خط باشه یکم خطا خب بیا خیر باشه اگه بود یا نبود خو یک تر میکنیم دو سوری خدا مهربان چیست نه قدرم دیگه وزن ما را تو بیخیه چه حساب آقای امیری اینجا سابق برادر ما قصه کرد که ما در بایسکل پیش از او که بودک در این منطقه مردم در سر مرکب می آمدن یک سیاسه رو یک گوشتو که در سر مرکب می شوندن و باز از چاردی حرکت میکردن اینجا می آمدن و باز خفتنا مردم می رسید دل جمع بوده که وقت بس چند سال پیش داری؟ فکر کو که ما هستم 55 سال 40 سال پیش این قصه رو من خب خی چکر تفرید در ایل لندر دیگه ازال نیست زمون وقت مانده دیگه سابق مردم می آمد به زیارت به احترام میر پاچا صاحب اینجا زیارت حتی در سر چی می آمدن ها سر مرکب می آمدن سر مرکب هم وطنی بگویم در سر خر سر خر چندین زیارت های دیگه هم از یک زیارت دیگه پیش از شاتوت از برنامه زیارت بخار میگه اورا شاتوت در شاتوت درخت شاتوت چیه نه یک منطقه رو دند به نام شاتوت یاد میکنه صحیح همین چشمه شور هم گفتن نه ایجاست چشمه شور هم پیش آمدن یک جای پارک وار جور کرده و نمو چشمه شور است دو اونجا هم چشمه خود است رفتیم خیر ببینی این از وقت تا بال مانده خدا کنم تو دوام پیدا کنه که مردم اینی عمر دیگه اینم تو چکر تفریق برن لذت ببرن جمع ما جمع باشه خدا با عزت با ایمان با دین داشته باشه الهی آمین کل مسلمان همین بوی شوروا من خراب کرد من رفتم مگه نه باز اینجا گپ خراب میشه جای رفتن نمیتونی ما خودت که هستیم نام خدا شکم دوست داریم جای رفتن حالا نمیتونی کاش که چاق میشد ایمان تو شکم دوست هم ولی چاق نشد خیر استخوانا پخته باشه با مان خدا باید دیگه شور نخورین نان خورده باز خدا کم تا ما باشه ما رفتیم با مان منتظرتان خدا هست یگام خانم تصویرای این رقمی را که میبینین این نظیر رو زینه داره این بچه در بام بالا میشه اینجا تصویر میگیره گرفتیم روزم بیاین ما در هر جای بغل سرک هر کس اگر میبینیم در بغل او دریاز میگیم باش خبر ایرمیا را گرفته دیگه بازمون تو پس خاط برآمدیم از این درمون تا این دره اینقدر مقبول زیباست که یک سرش در اورنمو گلباغ بود و یک سر دیگهش عین در آخرای این دره که باز اورنمو تا رفته دیگه سرک عین به طرف میدان شار باش که من سعی میکنم یک سلفه میکنم یک صدا میکنم که کس رویگیر داریم بیا میگه نداری رویگیر همین جایی که رویگیر نباشه باز ما هم دل جمع میم اگر نه که باز جایی که رویگیر باشه دیگه باز ما را خود دیدی که بیشتر که بازی میکردی خودت بودی بله سیادت خوب است جانا که جور است بخیر هستی خوب است بخیر کل هستین دستای چه قیخ کده والا سرد است هوا سرد بود هوا گرم است اما او سرد است باز میگه خدا تر کردیم نمیگه تر کردی یا بازی کردی یا کمک تر کردیم خدای ساو زیاد بود بود یکم او بازی هم کردیم بین تر کردن و بازی کردن چیه فقط تر که میکنی همون جانت سرد میشه و بازی که میکنی ورزش میشه پروفشنال است پروفشنال او سالنگ یک خاص او پغمان یک خاص یا اینی او در ایل لندن چیز است او خود طبعا تمام سرد می باشه خب فعلا این گرم است او سالنگ شاید به نظرم زیادتر سرد باشه سرد است پغمان با درجه 2 و اینجا درجه 3 مگم در اینمی گرمی که طرف مرکز شاره است ایت در ولسوالی ها که بیایی باز سرد است اون طرف گرمی است بله
من این طرف گرم است هوا. قربان سرت. اون آدم هم مربوط شما میشه؟ بله برادرم است. چی میگی بیادر هستین؟ بله. بیا که بیادر تو را هم ببینیم. صحتت خوب است جانک جور؟ بخیر جان جور. مگم تو را که دیدم بسیار جگرخون شدم. چرا؟ نگفتی که چرا؟ چرا؟ ولی یک سوال است ها؟ چرا؟ عجب مویایی داشتم. بکشم از خدا. عجب مویایی داشتم. عجب جوانی داشتم. حال اینه سایک حال این رقمی شده. یکیش نشکفته اصلا گلت یکیش نشکفته حفیظ جان. بیادر اینمی ما به اینمی گپا ماندیم که این زنده هستیم. اگه اینمی گپا نمی بود چی میکردیم؟ خدا راستی اما تو یک کاکل داشتم که اما تو شاه کاکل داشتم. این متفق مثل خودت. کاکل داری. مگر یگان وقت بچه در می آینه که خودم میبینم گمش که تو بیاد می لب او بشینی میاد قنشت بیا. من تو یک ذره کاوش یخ هست نه؟ چیز خط است میگفتم یخ است. یک ذره یک خط است. بارانا که شد. بشینه نه نه. بارانا کمک. بیا تو هم نزدیک ما بشی دیگه. نزدیک ما بشی ها. گفتی بارانا که شد چی کرده؟ بارانا که شد یک کمک اینجا خط شد. یک هفته دو هفته پیش هم اومده بودیم بسیار شفاف بود. آره با مزه از اون اومدیم امروز یک کمک او خط است. خیر باشه خط است ولی آدم سرد میشه آدم کیف میکنه لذت میبره 100% حفیظ جان. ما والا خانه طرف خیرخانه می باشه. ما خودم اصلا از کابل هستیم بچه همی چارلی زمین هستیم دیگه. امروز امرای لالای کلانم فامیلا گفتیم بیاین که بریم یک طرف لالندر همی چارلی زمین خودم و طرف گلباغ دیگه. یو کابل جان ای سرسبزی بیخی با آدم یک تراوت یک سرسبزی یک جوانی میبخشه. همین مخ میگن یا اینمی اعصاب 100% بسیار دیگه که اینمی رارام بود. بله فکر کو بیادر کرایی خوردی آشک خوردی منتو خوردی قابلی خوردی کل دنیا از تو همیشه کم هم سیر میباش. گفته این بچه تیک تاکی خودش کیک بمبم است. بیشکت است. والا این دو طرف دره را ببینین چی یک مقبولیه. این طرف بالا بله این طرف پایین باش کالمت من نرم باش بگیرم جان کاله یک حفیظ داریم رو ما او برای خلاص دیگه. قدر زود دیگه سر وای چه صاف نمیگین یک زود ما را میبره. خدا کمتان نکنه لذت ببرین گفت فامیل هم که خدا آوردیم. بله یک چیزی را که ما دیدم برای فامیلا خیلی خوب است نیست از بسیاری جایا کرده. اینجا یک ذره که تو مثال بیربارک یا خدای ناخواسته حال خوازار اذیت ده هیچ جایی نیست. ولی یک ذره آرامی است گوشتر از ما شما الحمدلله مسلمان هستیم. امو فامیلا یا که یک جای آرام باشه یک کمک فکر دیگران آرام باشه خب بدون شک به فامیلا هم نگاه بدن به تفریح نیاز دارن. خود نمی یا از خانه نیستن که بگید دم چهار دیوالی خانه باشن. بله 24 ساعت خانه بیچاره نام دق میارن دیگه. ما هم یگانه دلیل که ما آمدیم به خاطر همین فامیل که بیچاره بسیار دق میارن. ما و شما خود بیرون هستیم مرجع میگردیم مثال میتونیم تنها بیایم. گفته خودت که چهار دیوالی به خانه ما دیگه ساخته نشده یک اونام خوش دارن که در یک طبیعت برن اعصابشون آرام شوه دیگه. به مو خاطر ما امروز گفتیم بیا خیلی که بریم خیلی دیر بعد والا امرای فامیل. چقدر وقت بعد آمدی؟ امرای فامیل خدا گردن من نگیره یک 3 سال 4 سال شده که نبر آمده بودیم. قسمت نصیب ما که بعد از قدر وقت بعد شما اینجا بیاین ما بیایم سر بخوریم. 100% من خودم آرزویش داشتم که دم خود شهر کابل ببینم اما خوشبختانه که در این طرفای سرسبزی آرزوی ما برآورده شد. خدا کمت نکنه بیادر ما کوچک است. شبا عید بود میوه برآمده بود آمده بودی خودت اونجا مصاحبه کردن خیلی خوش داشتم که تو برابر شم امروز خودت نشد دیگه طبیعتا در جا آرام کو به کو نمیرسه آدم به آدم میرسه چون طرفدارای زیاد است به ما وقت نرسید امروز اینجا گیرت کرده. کوچک نوازی میکردی بیادر. ما شما کل ما از یک منطقه هستیم از یک ملک هستیم از یک جای هستیم. این مک شما را میبینیم دل میگیریم و شما هم که شاید ما را میبینین دل میگیریم. هستیم ما. همین برنامه رمضانی که نمی آذان خلاص میشه احتمال حفیظ همین حفیظ میامد و برنامه همون نان کت همون ویدیو کیف میکرد. خیر ببینی اینو تو تشویق کنین که ما گزارش خوب براتون بسازیم. خیر ببینی والا ما ایران ماندیم که ما در کجا بازی کنیم.
بازی همینجا خوب است. همینجا خوب شد. اما قاس 1.5 متر او داره همینجا. 1.5 متر. زیاد چخور خونه. نه اون طرف بند است نمیبره تا برو برد باز ما است. ما هستیم که بردت باز میبرید. زلفا را میندازم میکشه بعد. والا نه که از زلف گفتی پیشتر گفتم که حال نگویی در تو دیدیم جگر خور خوش شد ولی رفتیم طرف هم جوانی حالا خیلی پیری و زایریست خیر باشه گفتم قدر پیر زایرام نشدیم دیگه که باز دادان از این بچه بفتیم که بازی تا نیم بتا. خب خیر باشه چی کردین برای چاش چیز خوردین نخوردین؟ والا یک مشکلی هست. دکان و کانتین و رستوران چیزا دیگه نیست. یک ذره کم دستی باید که خود یک چیز بیاره هر کسی که میاد. اینو گفته باشم که یادتان کم از خانه دیگه آورده بودیم بازم دور از دل یک ذره از راه کباب گرفتیم به هر نفر. نامش نگی که مگوش نشدی مرا. خیره برات داره وقتا نگاه کن. مزاد کن. خوش باشی. خوش باشی من رفتم با مان خدا. خب مگم دست پای یک خس ولی نه که دست پای دست زدم. در پایت خود دست نزدم در دست تو یک خس. اوه بیشکت والا بیشک تو باش که ولی نی آدم چی میگه اینال از سر بگو گپایتا سبکی که سلام علیکم صحت خوب است بخیر اینال گپ بزن پیشتر گپایتا نداشتم چی میگفتی سبکی که از من تیر شد شناختم که حفیظ امیری گزارش کرد تلویزیون آریانا قربان سرت گم که تیر شد سلام دادی نه تو مرا یک ماش ازم پیشونی آخه ولی که علی هم کم شناختم بدون از اینکه ما که ببینیم گفت حفیظ امیری است گزارش کرد تلویزیون آریانا برای ما هم سلام از کرد تقدیم لالا خدا کمت نکنه آمین چی میکنی کار کنیم چی کنیم غریبی کنیم ما بدر غریبی کنیم دیگه چی کنیم چی میبری سنگ میبری سنگ میبری من سنگکاری میکنم چشمه شور است میره جور میکنه میفهم صاحبش چشمه را صاحبش چی جور میکنه چشمه چشمه است اینجا کدام هتل میزنه کدام من نفهم چی میکنه نمیکنه خاطر از اینکه در عراق مردم در چکر می یک دانه به چکر می یک دانه هتل و یک دانه دکان نیست فن یک دو هتل جور میکنه زیرش دکان جور میکنه به خاطر که مردم که به یک مشکل خود رفع کنه اینجا این چقدر خوب میشه نه برای کلی خوب میشه کلی بر چکر می روزای جمعه رقم بیرو بارش رقم پدر او بازی است که ایران نمیمانی حال تو خدا کار آمدی یگان چکر قماندان نگرفته بیانی میایم بخیر قضیه نه بلد درول بلد شدیم باز میایم بخیر ان شاء الله قربان سال ما برو مینمی سو است مردم کسی یا نه بیا است خب است نفر کار از چشمه گان چیز به ما بگه نه این چشمه چه رقم یاد چشمه شفا بخیر در بغلان این چشمه شفا نیست چشمه شور است از کدام را بیم در چشمه خب نه اون تو که بیخی پایینش بیایم از کدام را به این رقم خیمه این از این رقم میرم این رقم باش کالی آمدن در چشمان بسیار سخت است او اونجا یک نفر چشمه هموجه است دوزیر الله کدام چقوری نفتیم چشمه گفته خب اونو قسمت است حال من اونجا چه رقم تاشم آدم آه نزورای زینه تو باش که بیا بریم اون طرف گاله رای از این چقدر بیای خیر تا جا یک تصویر میشه خوب که نمیشه باز جداگانه تصویر اوه والا راستی که جسم صحیح باغ جور میشه چقدر جای کلان بوده ایستو ما گفتیم که اونم قدر جای است و بس اون رو یک چام میکنن به فکرم یک دو منزله که مقبول هم اینجا زیر کار است به نظرم که اینجا خوب یک صحتت خوب است؟ بخیر است؟ کار میکنی اینجا؟ آنجا ماشین کار میکنه خب چا میکنی؟ صحیح کجاست کوکی حالی نفر چشمه کجاست؟ حساب کتاب چشمه کجاست؟ اونجا چشمه داخل چشمه اونجاست؟ خب صحیح است چه شده اون نفر که پیشتر اینجا بود ما را گفت بیا تو که ما چای بتیم نان بتیم بالاست خب این اینجاست ما باید با هم برم
الله چقدر هست مگه بسیار یخه ما که با ما میگی طرف بسیار یخه یخه نه آه بسیار زیاد باش کال یک دستوری باشه دستوری تو باشه باشه منه دل ما زنده شد دل ما تازه شد آوازی کنم اگه جان بخار نه بابا اگه جان بخار داره خوب بسیار خوب هوا تو باش کال اینا رو مکت قصه میکنم تو باش گمش کم دستوری تا یک تازه یک رقم شیم بگی بگی که یک رقم شیم بگی بشک دالا بشک اینمی چشمه را به نام چشمه شور میگن این ما قرمه میفهم دیگه چیز نمیگم عالی چشمه به نام شور است یا هوشام نه چشمه به نام آسا بدر یا هوشام شور است کدام چیزی را سر ما نپرتی این چشمه نام شور است یا هوش شور است هوشم شور است چشمش ما چشمش هم به نام شور است هوشم شور است یا از کجا میه از میگم میاد که معلومات نداره پاک میفهمه خدا پاک میفهمه خدا میفهمه نه دیگه با چی میفهمه میفهمی نمیگی دیگه چی بگم خیره نام تا نگفت نام عبدالله جان اینجا می باشه دیگه نمیفهم چی کار بکنه مقصد که ما اینا گپ میدم روز اینجا خواست روز اینجا نه داشت خدا نه است والا آو خوردن از موتور ریک میارم 2 بشکه 3 بشکه میارم آو خوردن نیستی نه بسیار مگم به من جالب چی است که یو شوار است پاک صفا اما هوش شور است یعنی چه عیب بسیار آب خوب یعنی خوردن نمیشه نه خوردن نمیشه شور است بسیار شور حالا کمال از این چشمه ده چی است کمال از این چشمه که در جان کس بخار برام میای اینجا غسل میکنه سیاسارا میای اشتقاره که دیروز ندیدم یک طفل که جانش بسیار بخار برآمده بود براش چی کردم اینجا غسل دادش یک جالبه که 3 بجه شب یک 2 نفر آمد میگه ما رو اینجا ما چی میکنیم غسل میکنیم ما برش گفتم ما اجازه نداریم 3 بجه شب که ما اتاق خواب بودیم صدا کردن ما اجازه نداریم از او با خدا دیگه تو روز را گم کرده بود بسیار بسر کردن ولم نماندش نرمال خوب نرمال شد نرمال با خدا ولی که نرمال زیبای شب قصد چشمانه با شب آمده بودن 2 نفر متاسکل آمده بسیار بسر کردن ولم نماندش 3 نفر بودیم اجازه نداشت کدام گپ نشد دیگه نفس برای یک جواب شکل باور که بسیار بسر کردن میگه ما اینجا یک آوازی میکنم خنده ولم نماندش دیگه چی گپ داره اینجا بگو به ما که دیگه چیزی گپ نداره که مردم بسیار کمالش هم کمالش نیست که کس که بخار داشته باشه بسیار تنها برای فقط همین بخارای شده که تو بینی پاکدنده همین کمی دمی یک خطا کنه برای گم است یا همون دقیقه گم است نیمیال یک 10 دقیقه شده که نیت نام خود بیربا نفر بود خب چی کده بگو این 2 موتور آمدیم آوازی کردن رفتن از راه دور میه بسیار از خوست از طرفای بسیار دور جای میه مردم از دور جا این از خوست ولایت های خوست از پنشیر از طرف پروان از یوجه هم میه چشمه شور بارگان از بدخشان آمدن این از بدخشان 2 نفر پیش گفت چند روز پیش گفت ما از بدخشان آمدیم سر مترسکل من خاطر نمی آب شور آمده باشه اجازه ما با بازی کنیم این اومده خب سعی کنید ما خبر نه شما خبر نه این ما مقصد شما را خبر میسازم با خبر باشین که چشمه شور است در دره للندر این بچه دیگه باید خدا یک دفعه اینجا که نشو هیچ امکان نداره نه او وسلای تبان اینجا کال باز کرده اگه شامپو نداره ما شامپو برد بیاره اگه شامپو نداری اینا شامپو برات میاره دیگه چی این دیگه بگو چی میگی دیگه چی بگوی دیگه یک چیز دیگه آدمی که جانش بخار بکشه در اینجا بیا خوانه سعی گم میشه بر آدمای عادی چی کمال داره آدمای عادی میکنن یک عادی است بازی میکنن بسیار بس همه حالی چشمه خیلی نیجه است حالا آدم جایی میشه که برای آدم تا یک جا میرن مردم یک جایی میره میرن تا اونجا رفتی تا بالا نه نرفتی مشکل آردی ما قبض رو نفتی نه دست خدا تو باشه کمک دیگه ما پیش بیم اوه والا این پادلون ما بخی زیر او شد سنگم لاش بس که ناف خو
مگم این جای خطرناک هست. اما یک جای هست از زیر سنگ میبرایه. خب یک رقم کوشش میکنیم که تصویرش داشته باشیم ببینیم که تو یک رقم هوا فواره میکنه از زیر سنگ. یک چیز دیگه که تو یک رقم یک خواب میه پاک صفا اما کاش که خورده میشد. بسیار زیاد که نمیشه. نمیشه. خیر باشه. خوش شدم از دیدنت. بخیر باشی. برو مزاحمت نمیشه. چی خدمت کنم براتون؟ سرت به ما چی خدمت؟ میشاورد ما هستیم به خدمتتون. کمت نکنم. مشکل نیست. چای نخورید نان خورید براتون میتونم. با عزت باشی. بگی تو ایرا. اگه نیست شامپو برد بیارم. شامپو برد بیارم. سر مدخانه ششتی. خب باز بشه چی فرا داره؟ اینمی رقمی که استاده هستم اینمی رقم سمت جنوب دیگه امی چهار آسیا و گلباخ سمت مرکز شهر که ما آمدیم از او قسمت باش که حالا نیمه تنه ما زیر از این کوتیگک شده بود و او قسمت طرف شرق تپا و کوها با او سمت و جایی که ما رفته بودیم در این گزارش ویژه از کدام را برم موسو؟ از این را؟ خانه احتیاط که کالتر خیره که من افتم چی یک خانه جور کرده ای صاحب از هر کسی که بوده چه خوب یک خانه جور کرده اینجا باز تصویر جداگانه ببینین ما دوی دره رفته بودیم باش که ما اینی قسمت بیایم اینیجا ما دینمی دره دیگه رفتیم پس آمدیم در اینجا شروع گزارش ما در او قسمت بود بیاین چکر بزنین تفریح کنین شاید این قسمت ها معلوم شود که امی ما یک ذره یک گفتی یگان تا بازی نکردیم خدا ترک کردیم مگم نوش جان از یا که بازی کردن فامیلا گرفته بیاین جای کارام است این دره للندر جای بر فامیلا است جای سرسبز داره بسیار آرام منطقه آرام است این دره للندر سرسبز است هوای بسیار خوب داره نان او تیل موتر است چیز حتمی است که کساتان آوردین بیارین که باز گشنه نشین و تیل کچ پیدا نمیشه یک دانه یک دوکان دونم قسمت بود که یگان او بسکت چیزا داشت بس خدا را سپاسگزار هستیم که همیشه برای ما و شما ساعت کامل نصیب میکنه تفریح برای هر کسی نیاز است اما جان که جور نباشه باز نمیشه خدا رو شکر جان ما جور بود آمدیم یک تفریح کردیم برای شما گزارش ساختیم این بود گزارش ویژه ما از دره للندر کجا همین سمت چهار آسیا و گلباغ و این منطقه تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یار و نگهدار همه ما شما